رویدادها به اوج تنش میرسن و هر تصمیم پیامدهای غیر منتظری برای شخصیت‌ها به دنبال داره. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 14 سریال شهر دور خوش اومدین. اگر میخوای ویدیوهای بعدی رو از دست ندی حتما کانال رو سابسکرایب کن. جهان و آلیا یکم راجع به انداختن گردنبند با هم دیگه کلکلشون میشه و صداقت زنگ میزنه به گوشی جهان و آلیا جوابشو میده. میگه دارم درمانش میکنم و حالش خوب میشه. صداقت میگه وای به حالت که پسرمو درمان نکنی و خوب نشه. اجملو دارن میبرن بازداشت کنن و فیدان میخواد حمله کنه به ناره و ناره به شاهین میگه چطوری تونستی با دمیر کثافت همکاری کنی؟ عدالت باید برقرار بشه. شاهین میگه برای من از عدالت حرف نزن. تو با لو دادن بابام قلبم رو خنجر زدی. برات متاسفم. از اون ور صداقت میاد و به شاهین میگه تو سالها خائن بودنت رو از ما مخفی کردی. ولی الان ثابت کردی که پسر اجمل هستی. دخترم خیلی خوب کاری کرد. آدمای صداقت میریزن شاهین رو میزنن و ناره و فیدان شاهین رو از دست آدما در میارن و شاهین به ناره میگه برو. زرینم به کایا میگه تو هم برو. برات متاسفم. دیگه نمیخوام ریختتون رو ببینم. دمیر میاد به شاهین میگه تو داری چی کار میکنی؟ من تمام طایفه هایی که باهات بیعت میکنن و دونه دونه جلوی پات صف میکنم. آلیا برای جهان از این صحبت میکنه که همیشه رویای دکتر شدن رو داشته. به خاطر همینم این شغل رو انتخاب کرده. از جهان سوال میکنه که تو اگر قاچاقچی نمیشدی چی کاره میشدی؟ جهان میگه انقدر نگو قاچاقچی. من اگر این کار رو انتخاب نمیکردم موسیقی رو انتخاب میکردم. آلیا میگه چون که دیدم ساز میزنی الان باورش میکنم. جهان خوابش میبره و آلیا هم گردنبند رو به گردنش میآویزه. یکی از اکیپی که با آلیا رفته بودن به مینه خبر میده که آقا جهان اومده اینجا و مریض شده و آلیا خانم هم بهش رسیدگی میکنه. جهان نصف شب بیدار میشه و میبینه که آلیا کنارش خوابیده و لبخند رضایت میزنه. صبح صداقت سر میرسه و میاد توی اتاق آلیا و جهان و از دیدن اینکه کنار هم خوابیدن عصبانی میشه و شروع میکنه به سر و صدا و صبح بخیر گفتن. جهان و آلیا به خودشون میان و جهان به مادرش میگه تو ناراحتی قلبی داری نباید میومدی اینجا. من پیش آلیا هستم دیگه اونم که دکتره. آلیا میگه حالا اینطوری نگو الان بیشتر عصبانی میشه. صداقت خانم شما اگر نمی اومدی جای سرم بهش سم میدادم. اینطوری نکنین دیگه. صداقت میگه پسر من از وقتی که با تو ازدواج کرده به اندازه کافی مسموم شده. گردنبند آلیا رو میبینه و میگه این چیه؟ جهان و آلیا دست پاچه میشن و میگن هدیه تولده. اجمل داره بچه‌هاشو سرزنش میکنه به خاطر زندان افتادنشو. زرین میگه بس دیگه برادرمو انقدر سرکوف نزن. من با صدات ازدواج میکنم. جهان و صداقت وقتی میان بیرون صداقت به خاطر اینکه جهان کنار آلیا خوابیده بوده و براش گردنبند خریده نکوهشش میکنه و میگه امیدوار بودم که این اتفاق نیفته و دلباخته زن خانداداشت نشی به خودت بیا. بعدم وقتی آلیا میاد حرفشون رو عوض میکنن و مینم که نگران حال جهان شده بوده میاد ببینه چه خبره. آلیا بهش میگه چرا خودتون رو توی خطر میندازین و میایین اینجا؟ مینه میگه خب همه‌گیری شده نباید بی‌تفاوت باشیم. هر کاری که میتونیم باید انجام بدیم. از پشت سر چند تا زن داد میزنن که خانم خان. صداقت میگه بفرما. زنا میگن ببخشید با آلیا خانم بودیم. خانم خان به لطف شما دخترم چشمش رو باز کرده. صداقت میگه خانم خان آلبورا منم. صداقت آلبورا. زن میگه ببخشید چون که خانم دکتر همسر آقا جهان هستن گفتیم که حتما خانم خان ایشونه. صداقت میگه من مادر جهانم. هنوز نمردم زندم. حدتون رو بدونی. زنا عذرخواهی میکنن و میگن ما از خدمات عروس خانومم خیلی راضی هستیم. نمیشه که دینش رو ادا کرد. از این به بعد هممون تصمیم گرفتیم که دیگه مریض خانم دکتر بشیم. آلیا خیلی خوشحال میشه و میگه فقط برای مریضی نه. برای معاینه سالیانم حتما باید بیاین پیشم. جهان میگه حالا که دیگه مشکل بیمارم حل شد بیا بریم. آلیا میخواد جای جهان رانندگی کنه و جهان براش در رو باز میکنه و میگه بفرمایین خانم خان. آلیا لبشو گاز میگیره و سوار ماشین میشن. جهان از آلیا تشکر میکنه که ازش مراقبت کرده و گردنبندش هم که انداخته. آلیا میگه چیکار کنم؟ درش بیارم نندازم؟ ولی به هر حال نزاکت به خرج دادی. کار ظریفی کردی. ممنونم. قدیر زنگ میزنه به جهان که کایا رفته روی سقف ماشین نشسته و پایین نمیاد. جهان باهاش صحبت میکنه و میگه بیا امارت کارت دارم.
اما کایا وسط راهش رو از قدیر جدا میکنه. زرین میاد پیش ناره که راجع به این کار ناره باهاش صحبت کنه و ناره معتقده که کار درست انجام داده و اجمل باید زندانی میشده و شاهین هم نباید مرتکب جرم میشده. زرین میگه برای این که من با صداد ازدواج نکنم شاهین این کارو کرد، ولی دیگه اجازه نمیدم که هیچ کدوم از اعضای خانوادم ناراحت بشن. من با صداد ازدواج میکنم. ازگان از دور اینا رو شنیده و میاد به ناره میگه خون آلبوراها توی رگاته. کایا رفته جلوی دانشگاه زرین که باهاش صحبت کنه و زرین بهش میگه من دیگه با صدات ازدواج میکنم. صدات هم از اون ور این حرفو میشنوه و میپره میاد یقه کایا رو میگیره و میگه مگه نشنیدی گفت با من ازدواج میکنه، دیگه مزاحم زن من نشو. با هم دیگه جر و بحثشون میشه و دوباره کایا میخواد باهاش درگیر بشه که قدیر با سر میزنه تو پیشونی کایا و بیهوشش میکنه و میندازتش توی ماشین و میبرتش عمارت. جهان کایا رو از ماشین میاره بیرون و کایا با سر حرف خودشه. صداقت میاد بهش میگه اون دختر با خوشحالی با صدات همبستر میشه. با هم دیگه بحثشون میشه و صداقت میگه اگه اجمل از اون بچه بو ببره و بفهمه، از اون ور ناره و آلیا میان تو و آلیا میگه راجب کدوم بچه دارین حرف میزنی؟ جهان بیرونشون میکنه و به مادرش میگه تو داری چی کار میکنی؟ بهت گفتم ساکت شو، بهت گفتم برو. آلیا از ناره میپرسه جریان بچه چیه و ناره هم میگه نمیدونم، فکر میکنم به مسائل گذشته مربوط باشه. جهان به کایا میگه اون دختر انتخاب خودش رو کرده. جایی که میخواد باشه رو انتخاب کرده. تو هم باید دیگه انتخاب خودت رو بکنی. بعدم میاد از ناره میپرسه که آلیا چیزی نپرسی؟ ناره میگه چرا پرسید ولی دست به سرش کردم. جهان میره توی اتاق آلیا و آلیا دوباره مصممه که بپرسه جریان بچه چی بوده، ولی جهان میگه راجع به موضوع گذشته مادرمه، نمیخوام چیزی بگم. پاکیزه توی غذای دلخواه قدیر موسیر ریخته و تعارفش میکنه و وقتی قدیر میخوره دلپیچه میگیره. زرین وقتی وارد خونشون میشه فیدان میگه بیا مهمون داری، مادر صدات اومده، برو دستش رو ببوس. زرین با شوک دست مادر صدات رو میبوسه و فیدان میگه آقا محمود و بابات صحبت کردن، به توافق رسیدن که شما این هفته ازدواج کنی. مادر صدات میگه عروسی توی عمارت ما برگزار میشه. امشب برای خواستگاری میایم. دخترم تو چیزی نمیخوای؟ زرین از شوک میاد بیرون و میگه نه چیزی نمیخوام. آلیا جلوی بیمارستان او رو پدرش رو میبینه و یکم با هم گپ میزنن و بعد از رفتن آلیا پدر او ازش میپرسه این عروس صداقت خانم بود نه؟ یوهویی یاد سالها قبل افتادم. یه روز توی اورژانس کار میکردم و یه زن حامله رو آوردن. یه جوانی به اسم اعظم آورده بود. حتی یادم کسی که دختره رو حامله کرده بود گمونم برادر اعظم بود. میگفت نگران نباش و من رسیدگی میکنم و از این حرفا. اون روزم توی بیمارستان صداقت خانم رو دیدم. شک کردم که همون زن باشه. آلیا وقتی میاد توی راهروی بیمارستان مینه رو میبینه و تعجب میکنه و میگه مگه شما نرفته بودین که کمک کنی؟ مینه میگه رفتم ولی توی بیمارستان کارم داشتم و خبرم کردن و برگشتم. راجع به گردنبند آلیا میپرسه و آلیا میگه 14 فوریه تولدمه. مینه میگه که اینطور آقا جهان خیلی مرد خوش سلیقه‌ای هستن. به خوشی استفاده کنی. اون شب که اومده بودین خونمون خیلی خوش گذشت. بازم یه شب دیگه با هم دیگه صحبت کنیم. آلیا وقتی میره توی اتاقش به صحبت‌های مینه و واکنش‌های جهان موقع رفتنش به خونه مینه شک میکنه و پیج مینه رو زیر و رو میکنه و دست یه مرد رو توی عکس‌ها میبینه و شک میکنه که این دست جهان باشه. توی دفتر جهان راجع به این صحبت میکنن که چیکار کنن که اینطوری پیش نره و طایفه ها بهشون اعتماد کنن و بتونن حمل و نقل انجام بدن. خالص میگه اگر اعتماد نکنن نتونیم کار انجام بدیم کمرمون خم میشه. جهان میگه یه فکرایی دارم. وقتش که برسه همه میفهمن. قدیر خبر میده که خانواده‌های منطقه جنوب با برنامه دمیر میخوان با شاهین دیدار کنن. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. شاهین و دمیر طایفه ها رو جمع کردن و شاهین میگه ما زمینا رو پس میگیریم. رهبری رو هم از جهان پس میگیرم. سعی میکنن که طایفه ها رو راضی کنن که باهاشون همکاری کنن. ندیم به پسرش میگه تو داری چیکار میکنی؟ دمیر میگه من دارم از سیاست تفرقه بنداز و حکومت کن استفاده میکنم. قدیر خبر جلسه رو به جهان میرسونه و از اونورم حسن خبر رو به خواهرش میرسونه. ازگان میاد به ناره میگه شاهین شروع کرده که با خانوادت بجنگه.
هم زمینا رو میخواد، هم رهبری رو میخواد پس بگیره. ناره زنگ میزنه به شاهین که بپرسه این موضوع حقیقت داره یا نه. شاهین میگه من تو رو از دست دادم. دیگه هر کاری که بتونم انجام میدم. آلیا توی کافه بیمارستان نشسته و اور میاد باهاش یکم گپ میزنه و با مقدم چینی میخواد بدونه که کسی به اسم اعظم رو میشناسه یا نه. آلیا اول یادش نمیاد. بعد میگه چرا؟ تازه یادم اومد. چون که فوت شده بود یادم رفته بود. پدر جهان اسمش اعظمه. مینه داره از بالا نگاهشون میکنه و از اون ورم آدم جهان بهش خبر میده. جهان سری میره بیمارستان و میبینه که یه بچه به دنیا اومده و میسته و با لبخند نگاه میکنه. وقتی اور میره توی اتاق عصبانی میشه و آلیا که میاد بیرون یکم با هم گپ میزنن و راجع به اور سوال میکنه که حس میکنم داره بهت نزدیک میشه. چرا اونو صدا کردی که بیاد توی اتاقت؟ آلیا عصبانی میشه و میگه اون دکتر اینجاست. کیو میخواستم صدا کنم؟ من دارم اینجا کار میکنم. تو چرا به مینه خانم نزدیک میشی؟ جهان میگه ما هم با هم رابطه کاری داریم. وقتی که میره به سمت اتاق مینه، آلیا متوجه میشه و میره گوش وای میسته. مینه و جهان یکم با هم کلکل میکنن و وقتی که جهان از مینه میخواد که او رو از بیمارستان بفرسته بره جای دیگه، آلیا اینو میشنوه. میره یه گوشه وای میسته تا جهان بیاد بیرون. مینه از اینکه آلیا اومده و رابطه‌شون اینطوری شده ناراحته و میگه امروزم داشتن با هم قهوه میخوردن. جهان میگه اینا به تو ربطی نداره. من اشتباه کردم که اومدم اینجا. کارمو خودم حل میکنم. وقتی میاد بیرون و با آلیا روبرو میشه با هم دیگه بحثشون میشه و جهان میگه بهتره که توی عمارت صحبت کنیم. خانواده سدات میخوان بیان خواستگاری و شاهین به زرین میگه هنوزم میتونی منصرف بشی. زرین میگه منصرف شدن کاریو حل نمیکنه. بهتره که من و تو دیگه از این قضایا دست بکشیم. خانواده سدات و فامیلاشون با گل و شیرینی میان خواستگاری. جهان وقتی که میاد خونه به قدیر میگه حواست به کایا باشه کاری دستمون نده. آلیا و جهان سر اور با همدیگه بحثشون میشه و آلیا میگه تو نمیتونی با شغل پزشکی بازی کنی. حالا چون که اومده نشسته با من قهوه خورده. نکنه که مینه خانم به گوشت رسونده یا اینکه اون مشغول انجام کارهای دیگت بوده. تو نمیتونی هر کسی که با من سلام و احوال پرسی میکنه رو بیرون کنی. تو داری به اور حسودی میکنی. ولی جهان زیر بار حرف آلیا نمیره. صداقت جهان رو صدا کرده که راجع به همه امور ازش سوال کنه و آلیا میره دستشویی که دستشو بشوره و گوش وای میسته. وقتی صداقت میاد بیرون میگه فالگوش وایساده بودی؟ آلیا میگه نه من فقط میخواستم دستمو بشورم. جهان بهش میگه این کار داره عادتت میشه چیز خوشایندی نیست. سر میز شام صداقت میگه الان وقتشه که خانوادمون با هم متحد بشن و به هم دیگه تکیه کنیم. اونجا آلیا متوجه میشه که شاهین میخواد چیکار کنه. کایا میگه من از زرین دست نمیکشم. صداقت میگه زرین الان داره قهوه درست میکنه برای صدات چون که امشب اومدن خواستگاریش. کایا عصبانی میشه و بلند میشه میره به سمت ماشینش و جهان و آلیا هم بلند میشن از سر سفره. تو خواستگاری قرار میشه که فردا برن برای زرین لباس عروس و اینا بخرن. صدات خوشحال به زرین میگه فردا میام دنبال تو با هم میریم. کایا میرسه به عمارتشون و با قفل فرمون میزنه تمام شیشه های ماشین خانواده دامادو میشکونه. همه میریزن بیرون و صدات هم میخواد بهش حمله کنه و خانواده ها میکشوننشون عقب. کایا میگه من نمیذارم اون عروسی سر بگیره به آتیش میکشمش. جهان و مظفرم میان و کایا رو میندازن توی ماشین و میبرن. جهان توی خونه به کایا میگه سر عقل بیا. فکر کردی که اگر صدات رو بکشی زرین میاد پیش تو و زنت میشه؟ من کلی مشکل دارم باید اونا رو حل کنم. کنار خانوادت باش پسر منو درگیر خودت نکن. میاد بیرون به مادرش هم میگه اگر کایا نتونه خودش رو جمع جور کنه خیلی ناراحت میشیم. به خاطر همین راحتش بذار. بعدم میره توی اتاق زیرزمین و شروع میکنه به مشروب خوردن. آخر شب که میاد بیرون میبینه آلیا رفته حموم کرده و آلیا میگه فکر کردم که نیستی رفتم حموم به اصرار دنیز اینجا خوابیدیم. صبح که بیدار میشن دنیز به جهان میگه برای مامانم گردنبند خوشگلی خریدی. مامانم عکس منو توش گذاشته. مامان اون طرفش عکس بابا رو میخوای بذاری؟ آلیا میگه نه عکس خودمو توش میذارم. شاهین به پدرش زنگ میزنه و میگه من با خانواده ها صحبت کردم. زرینم داره با صدات ازدواج میکنه. باید بهم بگی که جاسوست کیه چون که بهش نیاز دارم. علیرغم اینکه ارول میگه نمیتونیم حمل و نقل رو انجام بدیم، جهان اصرار میکنه که باید کارامون رو انجام بدیم.
مینه به جهان زنگ میزنه که بفهمه آلیا چیزی از ماجراشون فهمیده یا نه. جهان بهش میگه دیگه نمیخواد راجع به اور کاری انجام بدی. خودم کارمو انجام میدم. مینه اصرار میکنه که کی میای همدیگه رو ببینیم و جهان میگه بعداً صحبت میکنیم. مینه وقتی که میره توی راهرو آلیا رو میبینه و بهش میگه من نمیخواستم او رو از اینجا بیرون کنم علیرغم چیزی که آقا جهان از من خواسته بود. آلیا میگه امیدوارم که خودتون از کار بیکار نشین. مینه میگه آقا جهان هیچ وقت نمیتونه منو از اینجا بیرون کنه. نمیتونه از من دست بکشه. من خیلی کمک‌های زیادی بهش میکنم. بدون من نمیتونه طاقت بیاره. آلیا میگه یعنی اینقدر بهتون وابسته است؟ مینه میگه آره خیلی بهم وابسته است. مثل دست راستش تصورم کنین. آلیا میگه یادتونه گفتین دوباره با هم قرار بذاریم؟ امشب با هم قرار بذاریم اگه مساعدین. مینه هم از این حرف استقبال میکنه. جهان به شاهین زنگ میزنه و میگه بیا به زمین کارت دارم. وقتی میرن اونجا یکم راجع به گذشته و خاطراتشون صحبت میکنن که زمانی که بچه بودن اونجا با هم فوتبال بازی میکردن. جهان به شاهین میگه تو عزمتو جزم کردی که همه چیز رو از من بگیری. اگر حرفی داری بگو. شاهین به جهان میگه شما زمینای ما رو پس بدین. منم در عوضش اسم جاسوس رو بهت میگم. چون که اگر نفهمی که کی جاسوسه نمیتونی حمل و نقل کنی و جنساتو بفروشی. جهان پیشنهادش رو قبول نمیکنه و از هم جدا میشن. عروسی صدات و زرین سر گرفته و زرین توی یه اتاقی منتظره. فیدان و شاهین میرن باهاش ودای قبل عروسی انجام میدن. کایا با ماشین باقلوا فروشی و مرد باقلوا فروش و لباسای مبدل وارد عروسی میشه. از پنجره اتاق زرین میره داخل و زرین رو مجبور میکنه که از پنجره بیاد بیرون و با هم فرار کنن. زرین شروع میکنه به داد و بیداد کردن ولی کایا میندازتش روی کولش و میندازتش توی ماشین و با خودش میبرتش. آلیا به خونه مینه میره و میشینن با هم به گپ زدن و مینه میگه فکر کنم که آقا جهان نسبت به دوستی شما و آقا عبور خیلی عکس‌العمل نشون میده. شما خارج زندگی کردین، آدم مدرنی هستین. فکر نمی کنم که اینجور چیزا توی دنیای الان اهمیتی داشته باشه. آلیا سکوت میکنه و مینه ادامه میده که آقا عبورم مرد خوشتیپیه. آلیا میگه من یه زن متأهل هستم. به من ربطی نداره که اون خوشتیپه یا نه. مینه میگه الان دارین به من تیکه میندازین که با یه مرد متأهل هستم؟ آلیا میگه نه من همچین چیزی نگفتم. این زندگی و باور شخصی شماست. من راجع به خودم صحبت کردم. مینه میگه شما دارین از بیرون قضیه رو میبینین ولی از داخل خیلی فرق میکنه. اونی که داره عذاب میکشه من هستم. اونی که قربانی منم. خانواده این مردی که عاشقشم علیرغم اینکه این همه وقت با همیم نذاشتن ما ازدواج کنیم. اونم مجبور شد با یه زن دیگه ازدواج کنه. یعنی به من خیانت شده. بعدم نتونستیم همدیگه رو ول کنیم و اینجوری ادامه پیدا کرد. حتی مجبور شدم به زنش سر یه موضوع حیاتی کمک کنم. توی بیمارستان همه چیز رو جوری آماده کنم که از مرگ نجات پیدا کنه. اینطوری من شدم همخوابه ناجی زندگی اون زن. من سعی کردم همیشه فداکاری کنم برای اون مرد. اینطوری رابطمون ادامه پیدا کرد و اونم میاد اینجا و ما هم همدیگه رو میبینیم و یواشکی و مخفیانه مثل گناهکارا. بعدم بدون اینکه به پشت سرش نگاه کنه در رو میبنده و میره. میدونی کجا میره؟ همون موقع زنگ در زده میشه و آلیا به مینه میگه شما خودتون رو جمع و جور کنین من باز میکنم. وقتی در رو باز میکنه جهان رو پشت در میبینه. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظرت آلیا متوجه رابطه جهان و مینه شده یا نه؟ تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.